سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من علیرضام و امروز یه اسپیکر بلوتوثی از برند شیائومی با مدل MDZ36DB برای آنباکس داریم. برند شیائومی یک برندیه که تقریبا همه چیز تولید میکنه، از قابلمه هوشمند گرفته تا روان‌نویس، و به این معروفه که کیفیت خوب رو در کنار قیمت خوب به شما ارائه میکنه. امروز میخوایم ببینیم که این قضیه برای این اسپیکری که اواخر پارسال معرفی شد هم درسته یا نه. شما میتونید این اسپیکر رو از دیجیکالا به قیمت 1 میلیون تومان تهیه کنید. من پیشنهاد میکنم که از اینجای ویدیو به بعد رو حتما با یک هدفون گوش کنید، چون که هم آنباکسینگ به سبک ASMR و همین که برای بهتر متوجه شدن تست صدای اسپیکر به هدفون احتیاج پیدا میکنید. بریم سراغ آنباکس. اول از همه از کیفیت و طراحی ساخت این اسپیکر شروع میکنم. طراحی مستطیلی شکلی که این اسپیکر داره باعث میشه بتونید روی هر سمتی که دوست دارید اون رو روی سطح مورد نظر خودتون قرار بدید و به راحتی هم داخل دستتون قرار میگیره. جنس بدنه محصول خیلی خوب و محکمه، اما گرد و غبار و پرز رو خیلی زود به خودش میگیره، ولی خب پاک کردنش زیادم سخت نیست. وزن این اسپیکر 790 گرمه که به نظر من برای این نوع از اسپیکرهای قابل حمل یه خورده سنگینه. بالای اسپیکر محل ورودی AUX و محل شارژ شدن دستگاه قرار گرفته که با یه درپوش خیلی محکم پوشونده شده و این به این دلیله که این اسپیکر ضد آب و گواهی IPX7 رو داره و میتونه به مدت 30 دقیقه در عمق 1 متری آب غوطه‌ور بشه که این یک نکته خیلی مثبتی محسوب میشه. در کنار این قسمت یک بند وجود داره که برای دور مچ انداختن خیلی کوچیکه، ولی خب میتونید به کیف، کوله یا هر جای دیگه‌ای که دوست دارید اون رو متصل کنید. روی اسپیکر 6 تا دکمه کنترلی قرار گرفته که واقعا کیفیت خوبی دارن و اصلا حس چیپ بودن بهتون نمیده. کنار این دکمه‌ها میکروفون قرار گرفته که زمانی که گوشی موبایلتون رو حالت هندزفری موده میتونید ازش استفاده کنید و طبق تستی که من کردم واقعا کیفیت خوبی داره و اصلا لنگتون نمیذاره. بلوتوث این اسپیکر نسخه 5 که این باعث میشه کانکشن خیلی سریع و استیبلی داشته باشید و تا جایی که میشد توی استودیو، یعنی تا 20 متر، هیچ مشکلی توی کانکشن ایجاد نشد. میرسیم سراغ قابلیت‌های این اسپیکر. اولین ویژگی ترو وایرلس استریوه که میتونید یه اسپیکر دیگه با همین مدل رو با هم دیگه پیر کنید و از صدای استریو بهره ببرید. ولی خب فکر نمی‌کنم کسی بره یه اسپیکر از همین مدل بخره که صدای استریو داشته باشه. این قابلیت فقط زمانی به کارتون میاد که دوست آشنا یک کسی از این اسپیکر رو داشته باشه و بتونید با هم دیگه پیرش کنید و ازش استفاده کنید. قابلیت بعدی قابلیت سویچ بین حالت دیپ بیس و نورمال بیسه که توی تست صدا بهش میپردازیم. این اسپیکر یه باتری 2600 میلی آمپری داره که اگر از 50% قدرت اسپیکر استفاده کنید میتونید تقریبا 13 ساعت پلی تایم داشته باشید. اما هر چقدر صدا رو بیشتر کنید به مراتب شارژدهی دستگاه کمتر میشه. شارژ شدن دستگاه هم توسط کابل تایپ C انجام میشه و به نظر من این یک نکته خیلی مثبته. اما خب 4 ساعت طول میکشه که این یک نکته خیلی منفیه. میرسیم به بخش اصلی. این اسپیکر از 2 تا درایور فول رنج 8 واتی استفاده میکنه که مجموعاً قدرت 16 واتی رو به شما ارائه میکنه. بریم تست صدای این اسپیکر رو با هم ببینیم. If it's silent in dismay, it won't break this feeling down. If I conquer this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anger.
خب اینم از تست صدای این اسپیکر. به نظر من بیس ناامید کننده که نمیشه گفت، ولی خب بیس ضعیفی داره و اگر دنبال یه بیس خیلی قوی سمت این اسپیکر نیایید. حالت دیپ بیس یا نورمال بیس هم به نظر من بیشتر جنبه تبلیغاتی داره و اونقدر توی صدا تفاوت ایجاد نمیکنه. تفکیک صدای این اسپیکر هم نرمال و قابل قبوله. این اسپیکر آوتدور محسوب میشه. پس بریم تست صداشو توی محیط بیرون هم ببینیم. خب اینم از تست صدای محیط باز این اسپیکر و اما مطلب آخر اینه که آیا این اسپیکر رو بخریم یا نه. اگر دنبال بیس خیلی قوی یا تفکیک صدای خیلی خوبید، من این اسپیکر رو بهتون پیشنهاد نمی‌کنم. اما اگر دنبال حجم صدای خیلی خوب یا قابلیت ضد آب بودن اسپیکر و باتری خیلی خوبید، من این اسپیکر رو بهتون پیشنهاد میکنم و کاملا میتونه راضیتون کنه. خب اینم از ویدیو این هفته. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و براتون مفید واقع شده باشه. اگر پیشنهاد یا انتقادی دارید حتما توی کامنت ها بهم بگید. من علیرضا افشارم و تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.